آپدیت های 3 هفته اخیر یوتیوب رو بررسی میکنیم. از ابتدای آگوست یوتیوب برای ساخت پلیلیست به صورت روزانه محدودیت گذاشته و گفته که باید حتما ادوانس فیچر کانالتون فعال باشه اگر میخواید تعداد بیشتری پلیلیست روزانه بسازید. برای فعال کردن ادوانس فیچر باید چه کاری انجام بدید؟ توی ویدیوهای قبلی هم بیان کردم. برای فعال کردن ادوانس فیچر 3 تا روش هست. یا به وسیله آیدی کارت که شما باید عکس آیدی کارتتون رو ارسال کنید. روش دوم که آسون تر هست اینه که شما از ابتدایی که کانال رو میسازید و ویدیو قرار میدید لینک های قابل کلیک توی دیسکریپشن و پست های کامیونیتی کانالتون قرار بدید. یعنی توی دیسکریپشن ویدیوهاتون مثلا لینک بقیه ویدیوهای خودتون رو قرار بدید یا لینک سابسکرایب رو قرار بدید. کارهای دیگه ای که میتونید انجام بدید اینه که شما لایو استریم بذارید، در ویدیو و کامیونیتی پست پین کامنت داشته باشید. ریلیتد ویدیو به شورت ویدیو اضافه کنید. پادکست آپلود کنید. در قسمت توضیحات کانال لینک های قابل کلیک اضافه کنید. چپتر اضافه کنید، یعنی همون تایم استمپ برای ویدیوهاتون و یا کانالتون به مرحله مانیتایز رسیده باشه و تمام قوانین رو رعایت کرده باشید. در روش دیگه ویدیو وریفیکیشن هست، یعنی با ارسال ویدیو ادوانس فیچرتون رو فعال کنید. اکثر کانال هایی که من میسازم همون 1 هفته اول شما اگر لینک قابل کلیک توی دیسکریپشن ویدیوهاتون قرار بدید یا همون موارد دیگه‌ای که گفتم پین کامنت و موارد دیگه، بعد از 1 هفته 2 هفته ادوانس فیچر خودش فعال میشه و این آسان ترین روش فعال کردن ادوانس فیچر. و نکته مهمی که باید در نظر بگیرید اینه که اگر تمام اینا رو انجام بدید و ادوانس فیچر فعال نشه، شاید کانال شما قوانین یوتیوب رو رعایت نکرده، یعنی ویدیوهاتون محتواتون مشکل داره که اکثر موارد که فعال نمیشه دلیلش همین هست. آپدیت بعدی که قبلا هم ذکر شده بود اینه که کسانی که در روسیه هستن نمیتونن ادسنسی بسازن و یا تمام ادسنس هایی که در روسیه هستن دی اکتیویت شدن و یوتیوبرها در روسیه نمیتونن درآمدشون رو نقد کنن. آپدیت بعدی که من در ویدئوی قبلی هم ذکر کردم، از 3 سپتامبر اد بلاکینگ توی یوتیوب استودیو شما دسترسی دارید، ولی قبلا اینجوری بود که اد بلاکینگ رو شما فقط از طریق ادسنس میتونستید انجام بدید. ولی من توصیه میکنم که هیچ تغییراتی توی اد بلاکینگ انجام ندید، چون درآمدتون ممکنه کمتر بشه. آپدیت بسیار مهمی که در 2 هفته اخیر داشتیم در مورد شورت ویدیو بوده. اینکه یوتیوبرها میتونن شورت ویدیو بیشتر از 1 دقیقه تا 3 دقیقه در یوتیوب از 15 اکتبر آپلود کنن. اگر شورت ویدیوتون بیشتر از 1 دقیقه باشه و کلیم بگیره، یعنی کپی رایت کلیم بگیره، بلاک میشه. یعنی مثل ویدیو افقی نیست که کلیم روش باقی بمونه و پابلیک باشه، یعنی دیگه پابلیک نیست مگر اینکه شما کلیم رو برطرف کنید. یک مورد دیگه هم که توی ویدیوهای قبلی بیان کردم اینه که اگر تو قسمت ریستریکشن شورت ویدیو بنویسه نان و زیرش بنویسه شورتس پالیسی، این شورت ویدیو مشکلی نداره، یعنی کلیمی نداره، فقط برای اطلاعات صاحب اثر هست که مثلا اگر موزیک استفاده کردید صاحب موزیک بدونه کجا استفاده شده اون شورت ویدیو، چقدر درآمد داشته، چقدر ویو خورده. ویدیوهای 3 دقیقه‌ای که به عنوان لانگ ویدیو آپلود شدن به همون صورت باقی میمونن، ولی ویدیوهایی که از 15 اکتبر آپلود کردید و سایزش عمودی یا مربع هست، بعدن که قانون شورت ویدیو اجرا بشه چند ماه دیگه، این ویدیوها به عنوان شورت ویدیو در نظر گرفته میشن، یعنی در دسته افقی دیگه نیستن
ولی اگر الان آپلود کنید چون هنوز این قانون اجرا نشده در دسته افقی قرار میگیرن، ولی هر وقت اجرا شد در دسته شورت ویدیو قرار میگیرن. شما میتونید شورت ویدیو 3 دقیقه‌ای رو از طریق دسکتاپ یا از طریق اپلیکیشن موبایل آپلود کنید، ولی از طریق موبایل و کامera نمیتونید شورت ویدیوی 3 دقیقه‌ای بذارید. محدودیت برای شورت ویدیو زیر 1 دقیقه‌ای به صورت قبل هست و اینکه یوتیوب گفته سیستم ریکامندیشن برای شورت ویدیوهای 3 دقیقه‌ای رو بهبود میدیم در آینده. در مورد سایز ویدئوی 3 دقیقه‌ای نوشته شده که اگر کانالتون موزیک هست و سایز مربع یا عمودی داره، برای کانال های موزیک همون لانگ ویدیو در نظر گرفته میشه. یعنی کانال های موزیک اگر ویدئوی 3 دقیقه آپلود کنن، لانگ ویدیو در نظر گرفته میشه. آپدیت بعدی در مورد شورت ویدیو هست که در همه دستگاه‌های موبایل شما میتونید هنگام ساخت شورت ویدیو تامنیل رو انتخاب کنید. یک فریم از شورت ویدیوتون رو به عنوان تامنیل انتخاب کنید و سپس متن و فیلتر رو اضافه کنید در دستگاه‌های اندروید و آیفون. آپدیت بعدی که خیلی جالب نیست اینه که در دستگاه‌های اندروید از اواسط نوامبر 2024 شما دیگه نمیتونید همزمان چندین ویدئو رو با هم آپلود انجام بدید، ولی در دسکتاپ این محدودیت وجود نداره. یعنی با موبایل باید یکی یکی آپلود انجام بدید. آپدیت بعدی در مورد ارسال فرم مالیاتی آمریکا هست که تا 10 سپتامبر فرصت دارید فرم مالیاتی آمریکا رو ارسال کنید. حتما هر سال این کار رو انجام بدید چون ممکنه مالیات آمریکا برای شما متفاوت محاسبه بشه. پس سالی یک بار حتما این فرم رو ارسال کنید. آپدیت بعدی در مورد هوم تب هست که از ابتدای آگوست 2024 یوتیوبرها میتونن هوم تب رو از قسمت تنظیمات کانالشون خاموش یا روشن کنند. همچنین تب برندینگ و بیسیک اینفو به تب پروفایل ترکیب شده و همچنین تب لیاوت به هوم تب تغییر نام داده شده. و آپدیت دیگه‌ای که در ویدیو قبلی هم بیان کردم هنوز عملی نشده، این که اگر کانال شما دیمانیتایز بشه، مانیتایز ویدیوهاتون خاموش نشه و فرصت دفاع داشته باشید. آپدیت های یوتیوب معمولاً با تأخیر اجرا میشن. آپدیت بعدی در مورد دسته نیوز هست، اخبار هست که از ابتدای اکتبر 2024 کانال ها احتیاجی ندارند که در گوگل نیوز ثبت نام کنن برای اینکه در دسته یوتیوب نیوز قرار بگیرن. آپدیت بعدی در مورد تاپیکس هست که روی کامنت ها شما مشاهده می کردید. این آپدیت متعلق به 7 جون هست، ولی الان یوتیوب گفته که به تمام زبان ها تاپیکس در دسترسه. تاپیکس به وسیله هوش مصنوعی کامنت های شما رو که تعدادش زیاد هست دسته‌بندی میکنه که شما بتونید مدیریت کنید و پاسخ بدید یا ایده بگیرید از کامنت ها برای ویدیو بعدی. قبلا فقط به زبان انگلیسی موجود بوده. آپدیت بعدی در مورد ابزار هوش مصنوعی هست که گزینه اسک زیر ویدیو شما میبینید و میتونید سوالتون از هوش مصنوعی بپرسید. البته این فقط در آمریکا و برای پرمیوم فعال میشه و در دستگاه‌های اندروید. آپدیت بعدی در مورد ذخیره شورت ویدیوهایی هست که شما دوست دارید شورت ویدیوهایی رو که بوکمارک کنید، گزینه سیو در زیر شورت ویدیو اضافه میشه و شما میتونید اون شورت ویدیویی رو که دوست دارید در یک پلیلیست جدید یا یک پلیلیستی که دارید ذخیره کنید و دکمه دیسلایک منتقل میشه به 3 نقطه‌ای که در زیر ویدیو هست و 3 نقطه رو شما میتونید لمس کنید و دیسلایک رو انتخاب کنید و فیدبک رو اعلام کنید. فعلا تستش در دستگاه‌های موبایل در چندین دستگاه شروع شده.
آپدیت بعدی در مورد پیشنهاد پاسخ دادن به کامنت ها هست توسط هوش مصنوعی که فعلا برای اعضای پرمیوم فعال شده که در قسمت کامنت و کامیونیتی هوش مصنوعی به اونها پیشنهاد پاسخ کامنت رو میده و اونها میتونن این پیشنهاد رو ادیت کنن. آپدیت بعدی در مورد حساب هایی هست که هک شده، اینکه یوتیوب در حال راه اندازی یک ابزار جدید هست برای کمک به کسانی که حساب هاشون هک شده. آپدیت بعدی در مورد نوتیفیکیشن استرایک هست که بعضی از کاربرها در اپلیکیشن این نوتیفیکیشن رو دریافت نمی کردن وقتی که کامیونیتی گایدلاین استرایک دریافت می کردن و یوتیوب گفته که از این به بعد شما استودیو رو باز کنید، اگر کامیونیتی گایدلاین استرایک گرفته باشید نوتیفیکیشن رو روی صفحه میبینید. آپدیت بعدی در مورد اینوالید ترافیک هست که نوشته شده صفحه‌ای مرتبط با سوالات متداول در مورد اینوالید ترافیک ایجاد شده که در اینجا این سوالات رو با هم بررسی میکنیم. سوال اول: من ترافیک نامعتبر رو هدایت نمی کنم. چرا یوتیوب به من میگه که کانالم ترافیک داره؟ ترافیک نامعتبر به وسیله هر گونه کاربری که علاقه واقعی نداره یا یک کاربر واقعی نیست ایجاد میشه و سرویس هایی هستن که باعث افزایش لایک، بازدید و یا سابسکرایب برای کانال شما میشن که ممکنه بدون اطلاع شما ترافیک رو به سمت کانالتون هدایت کنن و یا در برخی موارد کاربران خارجی از ربات برای مشاهده سیستماتیک ویدیوهای یوتیوب برای اهداف غیرمجاز مانند مدل‌های آموزشی استفاده می‌کنند و یوتیوب از تعدادی سیستم برای محافظت این نوع ترافیک نامعتبر توی پلتفرم استفاده می‌کنه و در حال گسترش دادن دفاع در برابر این نوع بازدید ربات هاست. یوتیوب گفته که ما میدونیم تحت تاثیر قرار گرفتن ترافیک نامعتبر برای کانالتون وقتی که اونو هدایت نمی کنید ناامید کننده است، ولی ما میخوایم یوتیوب یک مکان امن برای تبلیغات باشه و وقتی ترافیک نامعتبر تشخیص میدیم به طور موقت ارائه تبلیغات رو محدود میکنیم تا زمانی که سیستم های ما متوجه بشن خطر ترافیک کاهش پیدا کرده. سوال بعد: آنالیتیکس یوتیوب به من میگه که ترافیک من از توصیه های یوتیوب یا هم سیستم ریکامندیشن یوتیوب هست. آیا این اشتباهه؟ جوابی که داده شده اینه که ترافیک نامعتبر در آنالیتیکس شما نمیتونید مشاهدهش کنید. یعنی یوتیوب آنالیتیکس روی بازدیدهای ویدیوهای شما متمرکزه، نه بازدید تبلیغ شما. و ترافیک نامعتبر میتونه فعالیت معتبر رو تقلید کنه به عنوان هر نوع منبع ترافیکی ظاهر بشه. یعنی حتی اگر که سیستم ریکامندیشن بگه که بازدید ترافیک اصلی شما از سرچ هست، باز هم کانالتون میتونه اینوالید ترافیک داشته باشه. پس آمار آنالیتیکس ربطی نداره به اینوالید ترافیک. سوال بعد: آیا حذف یا آنلیستد کردن ویدیو یا متوقف کردن آپلود ویدیو جدید باعث متوقف شدن ترافیک نامعتبر روی کانال من میشه؟ آیا باعث بازگشت درآمد از دست داده شده میشه؟ پاسخی که یوتیوب داده اینه که حذف کردن، آنلیستد کردن ویدیو، خاموش کردن مانیتایز محدودیت رو برطرف نمیکنه و ممکنه به درآمد کانال شما آسیب بزنه و هیچ ارتباطی بین این اقدامات و محدود کردن ترافیک رو ما در یک کانال ندیدیم. هنگامی که سیستم های یوتیوب ترافیک نامعتبر رو تشخیص میدن، درآمد حاصل از ترافیک نامعتبر تغییر پیدا میکنه و از اونجا که آگهی دهنده برای این بازدید پولی پرداخت نمیکنه، پس یوتیوب و یوتیوبرها سودی نمیبرن. پس ویرایش کردن، حذف یا آنلیستد کردن ویدیو کمکی به بازگشت درآمدتون نمیکنه. سوال بعد: آیا استفاده از تب پروموشن و یا قرار دادن ویدیو در پلیلیست
باعث ترافیک نامعتبر میشه؟ آیا فعال کردن میدرول ادز، تبلیغات میان برنامه‌ای، باعث ترافیک نامعتبر میشه؟ پاسخی که یوتیوب داده اینه که خیر، هیچ کدوم از اینها خطر ترافیک نامعتبر رو افزایش نمیدن. یوتیوب گفته که ما میدونیم که نداشتن پاسخ قطعی برای دلیل ترافیک نامعتبر خسته کننده است، ولی اگر سوالی دارید میتونید با ما از طریق پشتیبانی تماس بگیرید. آپدیت بعدی در مورد فرم مالیاتی هست. هر 3 سال فرم مالیاتی آمریکا رو باید در ادسنس شما ارسال کنید، ولی ترجیحاً این کار رو هر سال انجام بدید. اگر سال 2021 فرستادید، دسامبر 2024 اکسپایر میشه و شما باید حتما فرم جدید رو ارسال کنید و تا 10 دسامبر فرصت دارید و این برای کسایی هست که W8 رو انتخاب کردن موقع پر کردن فرم، یعنی کسایی که نان US هستن و کسایی که توی فرم W9 فرم رو پر کردن اکسپایر نمیشه فرم مالیاتی آمریکاشون. W9 برای کسانی بود که با آمریکا تجارتی داشتن یا توی آمریکا زندگی میکنن. یوتیوب ذکر کرده که بهتر هر سال فرم مالیاتی آمریکا رو ارسال کنید. آپدیت بعدی در مورد اینه که یوتیوب یک رویداد برگزار میکنه هر سال به نام میدان یوتیوب که تمام ابزارهای جدید رو معرفی میکنه و همچنین برای رشد کامیونیتی فرصت‌های ایجاد میکنه و همچنین یوتیوبرها در مورد خلاقیتشون در پلتفرم صحبت میکنن و بیشتر در مورد آپدیت های جدید یوتیوب و ابزارها صحبت میشه. آپدیت بعدی در مورد تب کامیونیتی هست. اینو گفتیم قبلا که از این به بعد مخاطب هاتون میتونن نظراتشون رو پست کنن در تب کامیونیتی شما و این فعلا در مرحله آزمایشی هست و همچنین در آینده شما امکان دوبله ویدئویی انگلیسی زبان رو به زبان اسپانیایی، پرتغالی، فرانسوی، ایتالیایی و زبانهای دیگه خواهید داشت و یا اینکه این زبانها رو به زبان انگلیسی دوبله کنید که این گزینه رو هنگام آپلود میتونید انتخاب کنید. آپدیت بعدی در مورد اینه که مخاطب ها میتونن برای تشکر هدایایی رو برای شما ارسال کنن از طریق جولز و این برای لایو استریم های عمودی و در آمریکا فعلا قابل دسترسه. آپدیت بعدی در مورد استفاده از هوش مصنوعی برای شورت ویدیو هست که یوتیوب گفته ما با استفاده از گوگل دیپ مایند یا همون VO به یوتیوبرها کمک میکنیم که ویدیو با هوش مصنوعی بسازن، یعنی علاوه بر دریم اسکرین که قبلا استفاده میکردن اکنون میتونن از دیپ مایند یا همون VO برای تولید شورت ویدیوهای 6 ثانیه‌ای استفاده کنن. آپدیت بعدی که خیلی مفید میتونه باشه رفع اخطار کامیونیتی گایدلاین هست، به این صورت که اگر ویدئوی شما به خاطر محدودیت سنی مثبت 18 و یا نقض دستورالعمل‌های کامیونیتی گایدلاین حذف بشه، شما میتونید اون قسمت از ویدئوتون رو که مشکل داره ادیت کنید و دوباره درخواست بررسی بدید و اخطار رو از روی ویدئو برطرف کنید. یعنی شما 2 تا کار میتونید انجام بدید وقتی اخطار کامیونیتی دریافت میکنید، یا اینکه بیاید اون قسمتی که مشکل داره رو حذف کنید و ادیت کنید و بعد درخواست بررسی بدید و یا درخواست تجدید نظر رو مثل قبل ارسال کنید که این یک آپدیت بسیار عالی و کاربردی هست، چون خیلی از کانال ها اخطارهایی که دریافت میکنن به خاطر نقض قوانین یوتیوب هست که به این ترتیب میتونن اصلاح کنن ویدیوشون رو و اخطار رو از رو کانالشون برطرف کنن. تغییرات زیادی رو در یوتیوب خواهیم داشت، مانند تنظیم سرعت پخش با قابلیت افزایش 500 و همچنین ایجاد مینی پلیر
و جابجایی مینی پلیر یعنی اینکه شما بتونید یک ویدیو که در حال پخش هست رو کوچکش کنید که بتونید کارهای دیگر رو انجام بدید. ایجاد QR کد برای پلیلیست که شما میتونید QR کد پلیلیست رو برای دیگران ارسال کنید. قابلیت ووت یا رای دادن در پلیلیست که مخاطب با رای دادن به ویدیو شما رنگ ویدیو رو در پلیلیست تغییر میده. همچنین شما میتونید برای پلیلیستتون تامنیل بسازید که یا از تصاویر دوربین استفاده میکنید یا با استفاده از هوش مصنوعی یک موضوع رو انتخاب میکنید و یک تامنیل میسازید که این بروز رسانی ها در تلفن همراه، وبسایت، تیوی و یوتیوب میوزیک ارائه میشه. مورد دیگه تنظیم زمان خواب هست به وسیله تایمر. شاید شما بخواید قبل از خواب چند تا ویدیو یوتیوب تماشا کنید ولی ناگهان خوابتون میبره. این یک راه حل داره که یوتیوب اومده یک تایمر قرار داده. مثلا شما میذارید رو 15 دقیقه، بعد از 15 دقیقه خودکار پخش متوقف میشه. و آپدیت بعدی که قراره در دستگاه‌های همراه اجرا بشه اضافه کردن نشان‌ها هست به برنامه‌های یوتیوب میوزیک و یوتیوب در دستگاه‌های همراه که اگر یادتون باشه بج یا نشان مربوط میشد به کسایی که ممبرشیپ کانال شما هستن. یوتیوب گفته کاربرا حتی میتونن برای اینکه شنونده برتری هستن نشان کسب کنن و شما این نشانهایی رو که جمع کردید در تب یو میتونید مشاهده کنید که در چند هفته آینده اجرا میشه. و همچنین یوتیوب گفته از لحاظ بصری هم تغییراتی داریم مانند اضافه شدن رنگ‌های صورتی و رنگ‌های ملایم. هنگام تماشای شورت ویدیو در تلویزیون شما میتونید همزمان کامنت های اون کانال رو بخونید یا شاپ رو بررسی کنید بدون اینکه وقفه‌ای در شورت ایجاد بشه. آپدیت بعدی در مورد استفاده از تمپلیت هست برای ویدیو شورت. اگر شما بخواید موسیقی یک شورت ویدیو دیگر رو استفاده کنید کافیه گزینه Use this template رو بزنید، موسیقی برداشته میشه و بعد شما میتونید ویدیوتون رو اضافه کنید و تنظیمات رو انجام بدید و شورت ویدیوتون رو منتشر کنید. اکنون به بعضی از سوالات یوتیوبرها پاسخ میدم. آیا VPN تأثیری داره توی آپلود؟ یک نکته رو من باید ابتدا توضیح بدم در مورد پروموت ویدیو. اینکه بر اساس اینکه زبان ویدیو چی هست یوتیوب تصمیم میگیره که به چه مناطقی اونو پروموت کنه. پس زبان ویدیو خیلی مهم هست. مثلا اگه ویدیو شما فارسی زبان هست حتی اگر VPN آلمان استفاده کنید باز به مخاطبای فارسی زبان پیشنهاد میشه. پس VPN جایی تاثیر داره که زبان ویدیو مثلا انگلیسی باشه. وقتی زبان ویدیو انگلیسی هست اگر یوتیوب VPN رو تشخیص نده، اینو تاکید میکنم چون اکثر VPN ها رو تشخیص میده. اگر تشخیص نده و اون کشوری که شما انتخاب کردید کشوری باشه که مخاطبهای شما پاسخ مثبتی بدن به ویدئوی شما پروموت بهتری خواهد داشت، یعنی VPN تاثیر خواهد داشت در ویو و پروموت ویدئوی شما. چون یوتیوب اول بر اساس زبان و بعد بر اساس لوکیشنی که ویدیو آپلود میشه ویدیو رو پروموت میکنه و بعد به سراغ مناطق دیگه میره برای پروموت ویدیو. سوال بعد، آیا با گوشی موبایل میشه تست تامنیل انجام داد؟ فعلا امکانش وجود نداره و از طریق دسکتاپ باید هر دو تا تامنیل یا 3 تا تامنیلتون رو برای تست تامنیل آپلود کنید. آیا گذاشتن قرعه کشی و جایزه در ویدیو خلاف قوانین یوتیوب هست؟ چیزی در این مورد نوشته نشده که خلاف قوانینه، ولی یوتیوب گفته شما چیزی رو که میگید باید اجرا کنید. اگر لینکی برای قرعه کشی قرار میدید قابل کلیک باشه و همچنین تمامی لینک های شما باید با قوانین یوتیوب سازگار باشه
و حتی مسابقه‌ای که قرار میدید. چرا درآمد من هر روز 5 تا 10 دلار کاهش پیدا میکنه؟ دلیلش اینه که شما نمودار 28 روز گذشته رو نگاه میکنید. هر روز که میگذره یه روز از اون 28 روز کم میشه و شما فکر میکنید درآمدتون کاهش پیدا کرده. باید در نمودار انالیتیکس درآمد رو روی ماه‌های مختلف قرار بدید. مثلا روی سپتامبر قرار بدید و درآمد سپتامبر رو نگاه کنید. اینجوری متوجه میشید که ریزشی نداره. البته اگر کانال شما ترافیک نامعتبر داشته باشه قضیه کاملا متفاوته. یک ویدیو در مورد ترافیک نامعتبر ضبط کردم و در کانالم موجوده. چند باری توی کانالم ویدیو آپلود کردم و حذفشون کردم و الان ویدیوهایی که آپلود میکنم اصلا ویو و ایمپرشن نداره. به نظرتون چه کار کنم؟ آیا یک کانال جدید بزنم یا همین کانال رو ادامه بدم؟ نکته اولی که باید توضیح بدم اینه که حذف ویدیو تأثیر خیلی خیلی بدی داره توی رشد کانالتون و کانالتون با افت مواجه میشه. حتی توصیه میکنیم ویدئویی که پابلیک هست و پرایوت نکنید چون توی افت کانال تأثیر داره. شما میتونید یه مدت ادامه بدید اگر بازدیدها برنگشت، چون این افت ویو ممکنه مقطعی باشه. اگر دوباره رشد کانالتون خوب نشد میتونید یک کانال جدید بزنید. سوال بعد، آیا کانال با یک ویدئو هم میشه مانیتایز کرد؟ بله، کانال هایی هستن که فقط با یک ویدئو 4000 ساعت رو پر میکنن و 1000 سابسکرایبر و درخواست میدن و یوتیوب قبول میکنه. البته مانیتایز اولیه کانال که 500 تا سابسکرایب هست و 3000 ساعت واچ تایم، شما باید 3 تا ویدیو افقی رو آپلود داشته باشید در 3 ماه گذشته. سوال بعد، فرق واچ تایم و average view duration چی هست؟ ابتدا تعریفی از واچ تایم و average view duration رو بیان میکنم. واچ تایم مجموع مدت زمانیه که مخاطب ویدئوهای شما رو نگاه کرده. average view duration میانگین مدت زمانی هست که هر ویدئو رو تماشا کرده. مثلا اگر یک ویدئوی 10 دقیقه‌ای دارید که 100 نفر به طور میانگین 5 دقیقه‌ش رو نگاه کردن، میانگین مدت زمان تماشا یا همون average view duration همون 5 دقیقه هست و واچ تایم این ویدئو 500 دقیقه هست. اگر مخاطبی ویدئوی یوتیوب من رو چندین بار نگاه کنه و هر بار 30 ثانیه، آیا یوتیوب این ویوها رو به حساب میاره؟ بله، یوتیوب این ویوها رو حساب میکنه ولی محدودیتی هم در نظر گرفته. مثلا یک کاربر در 24 ساعت گذشته حد اکثر 4 یا 5 بار ویدیو شما رو نگاه کنه، این ویوها رو حساب میکنه. همچنین یوتیوب ویوهای کم کیفیت رو حذف میکنه. مثلا اگر از یک دستگاه چندین مرتبه ویدئوی شما پلی بشه یا اینکه ربات این کار رو انجام بده یا در یک مدت زمان کوتاه چندین بار با یک دیوایس ویو بخوره. سوال بعد، چرا سوپر تانکس برای کانال من فعال نیست؟ اول اینو توضیح بدم که برای فعال کردن سوپر تانکس شما باید به قسمت ارن کانال برید و از قسمت سوپر تمامی سوپرها رو روشن کنید. اگر کلا قسمت سوپر رو نمیبینید، دلیلش اینه که شما کشوری رو انتخاب کردید از تنظیمات کانال که سوپر تانکس شامل اون کشور نمیشه. مثلا بعضی از کاربرها کشور عراق رو انتخاب کرده بودن و سوپر تانکسشون فعال نبود و من کشور رو تغییر دادم و سوپر تانکس فعال شد. سوال بعد، از کجا متوجه بشیم یک کانال مانیتایز هست؟ اگر اون کانال دکمه جوین رو داره، یعنی ممبرشیپ فعال هست، یعنی اون کانال عضو YPP هست و مانیتایزه، یا اگر در لایف ها سوپر چت و سوپر استیکر ها
فعال هست نشونه این هست که این کانال مانیتایزه. روش دیگه استفاده از سایت ytlarge.com YouTube Monetization Checker هست که لینکش رو در دیسکریپشن قرار میدم. توی این سایت لینک کانال رو پیست میکنید و به شما میگه اون کانال مانیتایز هست یا نه. چندین کانال رو باهاش تست کردم و جواب درستی داد و این سایت خیلی دقیق تر از سوشال بلید هست، چون سوشال بلید اشتباهاتی داره. قبلا 2 روش قطعی بود برای تشخیص مانیتایز که خب خیلی قطعی تر از این وبسایت ها بود، ولی خب متاسفانه الان دیگه جواب نمیده. نکته مهمی که اینجا میخواستم بیان کنم اینه که حتی اگر شما متوجه بشید یک کانال مانیتایزه و بخواید تقلید کنید از اون کانال، اینو در نظر بگیرید که هر کانالی هر لحظه احتمال دیمانیتایزی داره. یعنی اگر قوانین درست رعایت نکنه، حالا چه قوانین یوتیوب باشه چه قوانین فریوس باشه، ممکنه دیمانیتایز بشه و شما از اون کانال تقلید کنید، محتوا بسازید ولی کانالتون مانیتایز نشه. سوال بعد، آیا راهی هست که متوجه بشم درآمد یک کانال چقدر هست؟ هیچ وبسایتی به شما دقیق درآمد یک کانال رو نمیگه و سایت هایی مثل سوشال بلید و یا سایت های دیگه خیلی اشتباهات دارن. حتی درآمد حدودی رو هم به شما درست نشون نمیدن، چون من چندین کانال رو در این سایت تست کردم. پس هیچ راه دقیقی برای تشخیص درآمد یک کانال وجود نداره. سوال بعد، کلید API چیست و چه کاربردی دارد؟ کلید API برای کانال یوتیوب یک کلید منحصر به فرده که به شما اجازه میده از طریق وبسایت و اپلیکیشن ها به داده های یوتیوب دسترسی پیدا کنید. یعنی مدیریت کانال یوتیوبتون رو از طریق وبسایت یا اپلیکیشن انجام بدید و شما به پلیلیست ها، کانال ها، ویدیوها و کامنت ها دسترسی پیدا میکنید و حتی میتونید از طریق وبسایت ویدیو آپلود کنید. همچنین میتونید ویدیوهای یوتیوبتون رو در وبسایتتون قرار بدید، تجزیه تحلیل اطلاعات داشته باشید، داشبورد بسازید و تجزیه تحلیل کنید ویدیوهاتون رو و انگیجمنت مخاطب رو و همچنین ابزاری بسازید که مخاطب بتونه بر اساس علاقش محتوای جدید و مربوط رو پیدا کنه. مراحل دریافت API کی یوتیوب چی هست؟ باید به گوگل کلاود کنسول برید. به وبسایت console.cloud.google.com روی نیو پراجکت کلیک میکنید، Create Project رو میزنید، API رو فعال میکنید و یوتیوب دیتا API V3 رو فعال میکنید. به قسمت کردنشیال میرید و API کی رو انتخاب میکنید. API کی رو کپی میکنید و در وبسایت و اپلیکیشنتون استفاده میکنید. سوال بعد، چطور ویدیومون رو در وبسایتمون قرار بدیم؟ دکمه شیر رو زیر ویدیو بزنید و بعد گزینه امبد رو انتخاب کنید و لینکی به شما نمایش داده میشه که اون لینک رو کپی میکنید برای قرار دادن ویدیو در وبسایتتون که حتما گزینه شو پلیر کانترولز هم بزنید، چون ویدیویی که توی وبسایتتون قرار میدید اگر دکمه پلی باتن نداشته باشه ممکنه یوتیوب اونو ربات تشخیص بده، پس باید حتما کاربر دکمه پلی رو کلیک کنه که ربات تشخیص نده، ویوهاش حساب بشه توی آمار ویدیوتون. بازدید از وبسایت رو توی انالیتیکس میتونید ببینید چقدر بوده. گزینه بعدی Enable Privacy Enhanced Mode اگر تیک بزنید یعنی اینکه توی وبسایتتون فقط آمار بازدید کننده هایی که دکمه پلی رو زدن رو نشون بده. اینجا اگر روی API Reference کلیک کنید توضیحات API براتون داده شده. همچنین اگر روی Developer Sample کلیک کنید
در مورد سایز ویدیو هم نوشته شده که حداقل باید 480 در 270 پیکسل باشه ویدیو شما در وبسایت. سوال بعد، آیا میتونم در کانالم چندین ویدیوی افقی رو به هم متصل کنم و یک ویدیو بلندتر در کانالم قرار بدم؟ خیر، اگر شما ویدیوهای تکراری آپلود کنید کانالتون رو در خطر دیمانیتایزی قرار میگیرید، یا اگر مانیتایز هم نباشه ممکنه مانیتایز کانالتون رد بشه. یوتیوب یک ویدیو رو یک بار مانیتایز میکنه و اینکه شما میتونید اشاره بکنید به ویدیوهای قبلیتون، یعنی قسمتی از ویدیوهای قبلیتون رو توی ویدیو جدیدتون استفاده کنید، ولی نه اینکه کل اون ویدیو رو بخواید استفاده کنید. یوتیوب گفته شما فقط میتونید اشاره داشته باشید به ویدیوهای قبلیتون. آیا میتونم چندین شورت ویدیو رو به هم متصل کنم و یک ویدیو افقی بسازم؟ بله، شما میتونید شورت ویدیوهاتون رو به هم متصل کنید و یک ویدیو افقی بسازید، در صورتی که فقط یک بار یک شورت ویدیو رو استفاده کنید. یعنی یک شورت ویدیو فقط یک بار در یک ویدیو افقی استفاده کنید. ویدیو تکراری استفاده نکنید. سوال بعد، آیا میتونم از ویدیوهای افقی چندین شورت ویدیو بسازم؟ بله، شما میتونید از ویدیوهای افقیتون چندین شورت ویدیو بسازید. البته دقت کنید که شورت ویدیو تکراری نسازید. آیا پرایوت کردن ویدیویی که پابلیک هست و یا حذف کردن ویدیویی که پابلیک هست به کانال آسیب میزنه؟ طبق تجربه یوتیوبرها بله، مخصوصا اگر اون ویدیو پربازدید باشه. سوال بعد، دسته‌بندی یا کاتگوری رو چه چیزی قرار بدم؟ شما دسته‌بندی رو مرتبط انتخاب کنید که مخاطب بتونه توی سرچ راحت‌تر ویدیوتون رو پیدا کنه و همچنین یوتیوب موضوع ویدیوتون رو تشخیص بده. ولی حتی اگر شما اشتباه هم انتخاب کنید، سیستم هوش مصنوعی یوتیوب به طور خودکار تمام کلمات ویدیو شما و موضوع ویدیو شما رو تشخیص میده. پس حتی دسته‌بندی رو هم خود هوش مصنوعی تشخیص میده. نگران نباشید اگر بین دو تا دسته‌بندی شک داشتید، هر کدوم انتخاب کنید باز هوش مصنوعی تشخیص میده که موضوع ویدیو چی هست. چرا بازدیدهای ویدیو یا همون ویو کاهش پیدا میکنه؟ یوتیوب مرتب آنالیتیکس رو آپدیت میکنه، تقریبا هر 3 روز یک بار، و بازدیدهای کم کیفیت، مثلا بازدیدهایی که به وسیله ربات انجام میشه یا چندین بازدید از یک دستگاه در یک زمان کوتاه، این بازدیدها رو به عنوان کم کیفیت تشخیص میده و حذف میکنه. همچنین اگر یک کاربر در طول 24 ساعت بیشتر از 4-5 بار یک ویدیو رو نگاه کنه، بقیه بازدیدها رو حذف میکنه. دلیل دیگه حذف ویو میتونه ترافیک نامعتبر روی اون ویدیو باشه. مورد دیگه ویوهای اسپم هست که توسط حسابهایی که اسپم هستن و نقض قوانین انجام دادن انجام میشه که یوتیوب اون ویوها رو حذف میکنه. همچنین ویوهای زیر 10 ثانیه و اینکه کاربر باید 30 ثانیه از ویدیو شما رو نگاه کنه که حداقل یک ویو حساب بشه. چه دلایلی باعث میشه کانال ترافیک نامعتبر داشته باشه؟ یوتیوب گفته راه‌های تقلبی عمدی برای افزایش درآمد تبلیغاتی مانند کلیک خودکار، افزایش بازدید به طور مصنوعی مانند تماشای پلیلیست توسط خودتون یا دوستانتون یا ربات، کلیک بر روی تبلیغات توسط خودتون یا دیگران، خرید بازدید و واچ تایم، اشتراک گذاری لینک در شبکه‌های اجتماعی. البته ممکنه شما هیچ کدوم از این کارها رو انجام نداده باشید ولی دیگران این کارها رو روی کانال شما انجام بدن و باعث ترافیک نامعتبر بشن. آیا کانال کتابخوانی یا کتاب صوتی مانیتایز میشه؟ یوتیوب در این باره میگه که هدف باید نقد و بررسی کتاب باشه. یعنی شما نباید کل یک کتاب رو بخونید
و اون رو برای مخاطب اسپویل کنید جوری که دیگه مخاطب اون کتاب رو نخره. و اینو بدونید که صاحب کتاب یا مترجم هر وقت که بخوان میتونن استرایک بزنن. یعنی اگر شما الان کپی رایتی دریافت نمی کنید دلیل بر این نمیشه که بعداً دریافت نکنید. اگر هدف نقد و بررسی کتاب باشه و فقط صفحاتی از اون کتاب رو بخونید و معرفیش کنید این ایرادی نداره. آیا کانالی که تازه مانیتایز شده درآمد ویوهای ویدیوهای قبلی حساب میشه؟ خیر، درآمد شما از وقتی محاسبه میشه که مانیتایز ویدیوهاتون روشن میشه. یعنی هر زمان که به مانیتایز رسیدید درآمدزایی شروع میشه و اون 4000 ساعتی که پر کردید شرایط اولیه یوتیوب برای رسیدن به مانیتایز بوده. چرا روی ویدیوهای من تبلیغاتی نمایش داده نمیشه؟ این مورد سوال بسیاری از یوتیوبرها هست. اینکه شما تبلیغی نمیبینید دلیل بر این نمیشه که مخاطب دیگه‌ای روی ویدیو شما تبلیغ رو نبینه. هوش مصنوعی یوتیوب هست که تشخیص میده آیا تبلیغ رو نمایش بده یا نه. پس ممکنه یک کاربر تبلیغات رو روی اون ویدیو ببینه و کاربر دیگه‌ای تبلیغی نبینه. البته بستگی به کشور فیلتر شکن شما هم داره. معمولاً کشورهای اروپایی، آمریکا تبلیغات بیشتری رو شما روی ویدیو میبینید چون آگهی دهنده علاقه داره برای اون مقصد تبلیغات سفارش بده. از کجا متوجه بشم ویدیو من در یک کلمه کلیدی چه رنکی داره؟ شما میتونید از ویدایکیو استفاده کنید. رنک کلمات کلیدی رو برای شما مینویسه و همچنین تب اینکگنیتو رو باز کنید. اون کلمه کلیدی که میخواید رو سرچ کنید در یوتیوب و ببینید ویدیو شما رتبه چندمو داره در اون کلمه کلیدی. اینجا هست که من همیشه میگم کانال های کوچیک حتما به سئو نیاز دارن که حداقل از سرچ ویو داشته باشن. اهمیت تگ و سئو اینجا مشخص میشه. اگر بعد از تمام شدن آپلود و چکینگ ویدیو قسمت ریستریکشن محدودیتی برای ما نشون نده یعنی ویدیو ما کپی رایتی دریافت نمیکنه. آیا این درسته؟ خیر، این اصلا درست نیست. اگر یوتیوب کپی رایت کلیمی رو نشون نده دلیل نمیشه که ویدیو شما مشکلی نداشته باشه. ممکنه شما فریوس رو رعایت نکرده باشید و حتی بعد از چند سال صاحب اثر بیاد و برای شما کپی رایت کلیم یا استرایک بذاره. روزانه چند ویدیو یا شورت ویدیو در یوتیوب میتوان آپلود کرد؟ آیا یوتیوب محدودیتی در این مورد داره؟ در مورد تعداد آپلود روزانه هیچ مدرکی وجود نداره ولی کاربرها گزارش دادن که تا 15 تا ویدیو در روز تونستن آپلود کنن و این بستگی داره به چنل هیستری شما و کشوری که هستید. کسانی که تازه کانال میسازن این نکته رو در نظر داشته باشن که حتما وریفای کنن کانالشون رو که بتونن ویدیو بیشتر از 15 دقیقه آپلود کنن. حد اکثر سایز ویدیو برای آپلود 256 گیگابایت هست یا 12 ساعت. سوال بعد، آیا میتونیم در تامنیل عکس افراد مشهور رو استفاده کنیم؟ استفاده از عکس هایی که رایگان نیستن و کپی رایت دارن میتونه استرایک دریافت کنه. آیا تامنیل کپی رایت استرایک میگیره؟ بله، تمام قسمت های یک کانال میتونه استرایک دریافت کنه و تامنیل هم همینطور. یعنی شما حتی میتونید برای تایتل، دیسکریپشن، قسمت about کانال، برای تمام قسمت های کانال کپی رایت استرایک بزنید. چطوری بعضی از کانال ها مثل مستر بیست تعداد سابسکرایبر های خودشون رو به صورت لایو میبینن؟ برای دیدن تعداد سابسکرایبر هاتون به صورت لایو شما میتونید از چند تا وبسایت استفاده کنید مثل سوشال بلید، livesub.io، یوتیوب ریل تایم که لینکشون رو در دیسکریپشن قرار میدم.
آیا اگر شورت ویدیوهایی که اجازه ریمیکس میدن با قابلیت گرین اسکرین ریمیکس کنیم کانالمون مانیتایز میشه؟ بله، شورت ویدیوهایی که دکمه ریمیکس دارن یعنی به شما اجازه میدن که از شورت ویدیوشون استفاده کنید و ریمیکس کنید. پس حتما یک ارزشی به اون شورت ویدیو اضافه کنید. منظور از ارزش ادیت ویدیو هست، اضافه کردن زیرنویس چسبیده یا صحبت کردن روی اون ویدیو. از کجا تعداد دیسلایک ویدیو رو متوجه بشیم؟ یوتیوب تعداد دیسلایک ویدیو رو نمایش نمیده، ولی شما میتونید اکستنشن هایی روی کروم نصب کنید یا فایرفاکس و تعداد دیسلایک و لایک رو مشاهده کنید. یکی از این اکستنشن ها ریترن یوتیوب دیسلایک هست که لینکش رو در دیسکریپشن قرار میدم. باید روی کروم نصب کنید و تعداد لایک و دیسلایک رو میبینید. البته نوشته شده که این 100% دقیق نیست و از اطلاعاتی مثل کش دیتا و رفتار مخاطب استفاده میکنن که تخمین بزنن تعداد دیسلایک یک ویدیو رو. اگر از ویژگی پرمیر هنگام پابلیک ویدیو استفاده کنم، یعنی پرمیر فرست رو هنگام پابلیک تیک بزنیم، یعنی ویدیو ابتدا به اعضای پرمیر نمایش داده بشه، آیا روی ویو و درآمد ویدیو تاثیر داره؟ نکته‌ای که میخواستم بگم، به نظر خودم پرمیر برای کانالایی که تازه شروع میکنن اینو تیک نزنید. در مورد کانالایی که یک مدت خب فعالیت داشتن و کامیونیتی رو جمع کردن، باعث افزایش اینگیجمنت و ویو میشه، چون حس هیجان و پیشبینی رو به مخاطب میده. مخاطب میبینه که این اسکیجول شده روی پرمیر و همون تایمی که پابلیش میشه میاد ویدیو شما رو نگاه میکنه و این تعداد ویو بالا هنگام پابلیش باعث میشه که الگوریتم یوتیوب بیشتر ویدیو شما رو پیشنهاد بده. در مورد درآمد هم ممکنه باعث افزایش درآمد بشه، چون هنگام لایو چت پرمیر مخاطب ها میتونن سوپر چت و سوپر استیکر رو خریداری کنن و درآمد بیشتری داشته باشه ویدیو. آیا آن لیستد کردن یک ویدیو پابلیک به کانال ضربه میزنه؟ ابتدا این نکته رو باید بدونید که آن لیستد کردن ویدیو و همچنین پرایوت کردن یا پاک کردن ویدیو باعث میشه که واچ تایم و ویو اون برای مانیتایز حساب نشه. مورد بعد این که وقتی ویدیوتون پابلیکه، سیستم ریکامندیشن یوتیوب اونو پیشنهاد میده، ولی وقتی آن لیستدش میکنید یوتیوب دیگه ویدیوهای آن لیستد پیشنهاد نمیده، پس ممکنه آسیب بزنه به کانال و همچنین توی آمار انالیتیکس کانالتون هم تأثیر گذاره. اگر کانالمون دیمانیتایز شد یا مانیتایز کانال رد شد، باید چه کاری انجام بدیم؟ اولین کاری که نباید انجام بدید پاک کردن ویدیو هست. هیچ ویدیویی رو نباید پاک کنید، وگرنه دفاعی شما بررسی نمیشه. فیلم دفاعی باید بسازید و در قسمت ارن کانال لینکش رو قرار بدید. اگر نیاز به کمک داشتید میتونید در گروه تلگرام به من پیام بدید. و خبر خوب این که بالاخره آپدیت دیمانیتایزی کانال اجرا شده، یعنی وقتی کانال شما دیمانیتایز بشه مانیتایز ویدیوهاتون دیگه خاموش نمیشه. یوتیوب 1 هفته به شما فرصت دفاع میده و بعد از 1 هفته اگر رد شد مانیتایز ویدیوهاتون خاموش میشه. قبلا به این صورت بود که وقتی دیمانیتایز می شدید همون موقع مانیتایز ویدیوها خاموش می شد و اگر دفاعی پذیرفته می شد مانیتایز ویدیو روشن می شد که این 1 هفته درآمد رو از دست می دادید. به خاطر همین یوتیوب 1 هفته به شما فرصت دفاع میده. البته فرصت دفاع بیشتر از 1 هفته است. این 1 هفته منظورم برای روشن موندن مانیتایز ویدیو هست.
ولی بهتره هرچه زودتر دفاعیه رو آماده کنید و ارسال کنید. آیا تست تامنیل در افزایش CTR یا همون نرخ کلیک تأثیر میذاره؟ بله، وقتی که شما چندین تامنیل آپلود میکنید، یوتیوب به صورت رندوم به تعدادی از مخاطب هاتون این تامنیل ها رو نشون میده و خب تامنیلی که بهتر باشه CTR بهتری میگیره و باعث میشه که در کل CTR ویدئو بالاتر بره. چرا درآمد من در انالیتیکس کاهش پیدا میکنه؟ دلیل اصلی کاهش درآمدتون اینه که یوتیوبرهای تازه کار درآمد 28 روز گذشته رو توی انالیتیکس نگاه میکنن و این اشتباهه، چون هر روزی که میگذره یک روز از درآمد کسر میشه. برای چک کردن درآمد کانالتون حتما اون رو روی ماه‌های مختلف مثل سپتامبر، اکتبر قرار بدید. سوال بعد که خیلی هم تکرار میشه در مورد چنل هیستری هست. در ویدیوهای قبلی توضیح دادم در مورد چنل هیستری. اینجا کامل تر میگم. کلاً 3 تا روش هست برای فعال کردن ادوانس فیچر. این که شما از ویدیو وریفیکیشن استفاده کنید که معمولاً 1 روز طول میکشه پاسخ بدن و یک ویدیو 30 ثانیه‌ای از خودتون ارسال میکنید. روش دوم استفاده از آیدی کارت هست که آیدی کارتتون یا پاسپورت یا گواهی نامه رو ارسال میکنید. این هم معمولاً 1 روز پاسخش طول میکشه. و روش سوم ساختن چنل هیستری هست. معمولاً 2 ماه طول میکشه که شما باید ویدیو آپلود کنید و قوانین رو رعایت کنید تا چنل هیستری فعال بشه. ولی تمامی کانال هایی که من میسازم از همین روش سوم استفاده میکنم که خیلی راحت تره و در عرض 1 هفته یا 10 روز چنل هیستری فعال میشه. اینجا میخوام توضیح بدم چه کارهایی میتونید انجام بدید که چنل هیستری فعال بشه. داشتن محتوایی که کانتنت آیدی داره، گذاشتن لایو استریم، درخواست برای مانیتایز در صورتی که تمام شرایط و قوانین رو رعایت کرده باشید. یعنی شرایط مانیتایز رو پر کرده باشید. البته این دلیل نمیشه، چون خیلی از کانال ها هستن به شرایط مانیتایز میرسن و هنوز چنل هیستریشون فعال نشده. مشکلی که دارن اینه که یا قوانین رعایت نشده یا این کارهایی که من الان اینجا دارم ذکر میکنم و اصلا انجام ندادن و به مرحله مانیتایز رسیدن. یعنی هیچ لینکی تو دیسکریپشن نذاشتن. شما باید لینک های قابل کلیک از ویدیوهای کانالتون بذارید توی دیسکریپشن یا توی کامیونیتی پست، پین کامنت بذارید، پادکست آپلود کنید. پس لینک های قابل کلیک رو حتما توی دیسکریپشن قرار بدید. میتونید لینک ویدیوهای خودتون قرار بدید و لینک سابسکرایب رو دقت کنید قابل کلیک باشه و همچنین اضافه کردن چپتر یا همون تایم استمپ. تمامی این کارها کمک میکنه که شما چنل هیستری بسازید و چنل هیستریتون فعال بشه. ولی این نکته رو دقت کنید که اگر تمام این کارها رو انجام بدید ولی ویدیوهای شما قوانین یوتیوب رو نقض کنه، چنل هیستری شما فعال نمیشه. چطور درآمد 1 ماه کانالمون رو به طور دقیق محاسبه کنیم؟ فرض کنید که ما میخوایم درآمد سپتامبر این کانال رو محاسبه کنیم. در یوتیوب استودیو به قسمت انالیتیکس کانال برید و به تب رونیو. در اونجا سمت راست بالا حتما درآمد رو روی سپتامبر قرار بدید یا هر ماه دیگه‌ای که میخواید. عددی که به ما نشون میده برای سپتامبر 23184 لیر هست. پایین همین نمودار سمت چپ روی سیمور کلیک کنید. وارد این صفحه میشید. به تب جئوگرافی حتما برید. تب جئوگرافی رو که انتخاب کردید
علامت به اضافه رو بزنید و گزینه Estimated Revenue رو انتخاب کنید. یک ستون اضافه میشه اینجا به اسم Estimated Revenue. حتما مطمئن باشید که بالا سمت راست روی سپتامبر قرار داره و شما این صفحه رو چک میکنید. اینجا دوباره درآمد کل نوشته شده 23184 لیر درآمد کل سپتامبر هست که البته این استیمیتد هست، یعنی تخمینی هست، دقیق نیست. توی این ستون کشور آمریکا رو پیدا کنید، United States. توی ستون Estimated Revenue میبینید که جلوی United States نوشته شده 12317 لیر مالیات آمریکا هست و 53.1%. این به صورت کلی هست که بستگی داره به قرارداد شما به اون کشور. این ادسنس ترکیه هست، میبینید که لیر هست. ادسنس ترکیه مالیاتش با آمریکا حدود 10%. 10% این مبلغ رو حساب کنید، یعنی 10% 12317 لیر که میشه 1231 لیر. این عددیه که مالیات آمریکا هست، یعنی این کانال حدود 5.5% از درآمدش از مالیات آمریکا بوده، 5.3%. شما باید حتما این مبلغ رو کم کنید از چیزی که تو انالیتیکس میبینید، چون چیزی که به ادسنس واریز میشه با کسر مالیات آمریکا هست. الان من از درآمد کل کانال که 23184 لیر هست منهای 1231 لیر کردم که مالیات آمریکا بود که دقیق به دست آوردم و درآمدی که تو ادسنس برای من یوتیوب واریز کرده حدوداً 21952 لیر هست، چون نوشته شده Estimated Revenue. ممکنه توی ادسنس مثلا حدود 10 لیر کمتر واریز شده باشه. کارمزد صرافی چقدر هست؟ معمولا صرافی های ترکیه 3% هست کارمزدشون. اینو میتونید باز از این مبلغ کم کنید و ببینید که شرکتی که باش قرارداد دارید چقدر سود میکنه. البته اینو در نظر بگیرید که مالیات دولت ترکیه 15%، یعنی دولت ترکیه میاد 15% از این درآمد کانال شما که 21952 لیر هست و برمی داره. سوال بعد، اگر ویدئو یا شورت ویدئو رو پرایوت کنم یا پاک کنم آیا درآمدی که ازش به دست آوردم صفر میشه؟ یعنی آیا درآمد اون ویدئو صفر میشه؟ خیر، تا لحظه‌ای که پابلیک بوده درآمدش محاسبه میشه و از انالیتیکس شما کسر نمیشه. آیا گذاشتن پادکست باعث رشد کانال و افزایش درآمد میشه؟ بله، شما میتونید ویدیوهایی رو مخصوص پادکست بسازید یا پلیلیست هاتون رو به عنوان پادکست قرار بدید. کسانی که به پادکست علاقه‌مند هستن در هوم پیج یوتیوب قسمت اکسپلور پادکست رو انتخاب میکنن و موضوعی که دوست دارن رو سرچ میکنن و گوش میدن. چون معمولاً پادکست ها طولانی هستن به افزایش ویو و واچ تایم کانالتون کمک میکنه و مخاطب وفادار برای شما میاره. همچنین یوتیوب محتوای طولانی تر رو بهتر پروموت میکنه و اگر کانالتون مانیتایز باشه تعداد آگهی رو افزایش میدید و باعث افزایش درآمد میشه. همچنین پادکست رو میتونید برای اعضای ممبرشیپ قرار بدید و به این صورت کسب درآمد کنید از ممبرشیپ. حتی لایو استریم پادکست هم داریم که از سوپر چتش میتونید درآمد داشته باشید یا حتی شما میتونید برای پادکست هاتون اسپانسرشیپ داشته باشید. برای آپلود پادکست به یوتیوب استودیو بیایید، قسمت کانتنت و تب پادکست.
از بالا سمت راست روی کرییت کلیک کنید و نیو پادکست رو بزنید. کادری باز میشه که 3 گزینه دارید. Create a new podcast یعنی یک پادکست جدید بسازید. Set an existing playlist as a podcast یعنی پلیلیست هاتون رو به عنوان پادکست قرار بدید. و Submit RSS feed یعنی پادکستی که توی سایت دیگه دارید در یوتیوب قرار بدید از طریق RSS feed. این رو در نظر داشته باشید که تامنیل پادکست به صورت مربعی باید طراحی کنید. چرا یوتیوب لایک ها رو پاک میکنه و تعداد لایک هامون کمتر میشه؟ حذف لایک چندین دلیل میتونه داشته باشه. لایک به وسیله حساب های فیک و اسپم، لایک حساب های حذف شده یا ساسپند شده، آپدیت الگوریتم و شناسایی تعامل نامعتبر و بعضی اوقات اشکال فنی یا باگ میتونه باعث ناپدید شدن موقت لایک ها بشه. سوال بعد، آیا اگر آهنگی روی شورت ویدیو قرار بدیم یا ویدیو افقی و آپلود کنیم و کپی رایت کلیمی نگیریم آیا ممکنه بعد از مانیتایز مشکلی به وجود بیاد؟ اگر در قسمت ریستریکشن یا همون محدودیت مشکلی رو نشون نده یعنی کپی رایت کلیمی رو نشون نده مانیتایز روشن میشه، ولی این دلیل نمیشه که صاحب اثر نتونه کلیم یا استرایک بزنه. یعنی بعداً صاحب اثر اگر بخواد میتونه کلیم روی اون موزیک بذاره یا حتی استرایک. سوال بعد، کانال من برند هست، چطور میتونم دسترسی ویور و ادیتور بدم؟ باید به قسمت ستینگ کانال و پرمیشن برید و توی این صفحه 2 گزینه رو میبینید، Manage Permissions و Move Permissions. اگر شما گزینه Move Permissions رو ندارید باید چت کنید و یا صبر کنید تا این گزینه براتون فعال بشه. کانال من گزینه Move Permissions رو نداشت و بعد از یک مدت فعال شد. شما باید Move Permissions رو بزنید، بعد میتونید دسترسی ادیتور بدید و یا ویور یا هر نوع دسترسی دیگه‌ای که بخواید. اگر میخواید دسترسی اونر بدید Manage Permissions رو بزنید. یه گزینه هم ممکنه ببینید Opt Out of Permissions. اونو که بزنید برمیگرده به این حالتی که الان 2 گزینه دارید. یعنی Manage Permissions، Move Permissions. Opt Out of Permissions رو که بزنید تمام دسترسی هایی که دادید قبلا حذف میشه و باید دوباره دسترسی بدید. پس تنها در صورتی وارد Manage Permission بشید که بخواید دسترسی اونر بدید. اگر دسترسی های دیگه میخواید بدید کافیه گزینه Move Permissions رو بزنید. از کجا متوجه بشیم که کانالمون ترافیک نامعتبر داره؟ بعضی وقتها بالای استودیو نوشته میشه که کانال ترافیک نامعتبر داره و ممکنه هم نوشته نشه. شما از کاهش RPM یا کاهش درآمد یا کاهش واریزی به ادسنس متوجه میشید و بعضی وقتا حتی تو ادسنس هم مینویسه این مبلغ به خاطر این ولی ترافیک کسر شده. ولی اگر با پشتیبان یوتیوب چت کنید کانالتون رو بررسی میکنه و به شما میگه که کانالتون ترافیک داره یا نه. همچنین اگر ویو شما تغییری نداشته یعنی بازدیدهای ویدیوهای شما طبق همیشه است ولی فقط درآمدتون کاهش پیدا کرده میتونید مشکوک بشید به ترافیک نامعتبر. آیا یکی از دلایل کاهش ویدیوها ممکن استفاده کاربرها از VPN باشه؟ قوانین یوتیوب افزایش مصنوعی بازدیدها و تعامل رو ممنوع میکنه. بنابراین استفاده از VPN برای دستکاری این معیارها میتونه منجر به جریمه‌هایی از جمله حذف بازدید بشه. الگوریتم یوتیوب میتونه الگوهای غیر عادی مانند بازدیدهای متعدد از یک IP آدرس یا تغییر سریع مکان رو تشخیص بده. اگر مشکوک بشه که بازدیدها به طور مصنوعی با استفاده از VPN افزایش پیدا کردن ممکنه این بازدیدها و واچ تایمتون رو کاهش بده. VPN حتی میتونه بر RPM ویدیوتون هم تاثیر بذاره.
یوتیوب اکثر فیلتر شکنان رو تشخیص میده، ولی اگر IP رو تشخیص نده بازدید رو از یک کشور دیگه حساب میکنه. سوال بعد، آیا لینک ویدیو رو در اینستاگرام قرار بدیم یا نه؟ لینک ویدیو رو جایی قرار بدید که مطمئنید مخاطب به محتواتون علاقه داره. از نظر من اشکالی نداره توی گروه‌های تلگرامی بذارید، چون کسی عضو گروهتون میشه که به موضوع شما علاقه داره. ولی اینستاگرام فضاییه که کسانی به غیر از یوتیوبرها ویدیوهای شما رو نگاه میکنن و ممکنه روی ویدیوتون کلیک کنن و علاقه نداشته باشن و خارج بشن و این خوب نیست برای ویدیو شما. پس چون مخاطبای اینستاگرام همه نوع افرادی هستن، بهتره تایتل رو بگید سرچ کنن یا اسم کانالتون رو سرچ کنن، یا اگر ویدیوتون در یک کلمه از تایتلتون رنگ گرفته اون کلمه رو بگید سرچ کنن و ویدیوتون رو پیدا کنن و نگاه کنن. اگر ویدئویی که متعلق به ما نیست از اینترنت دانلود کنیم و به صورت مستقیم به انیمیشن تبدیل کنیم، آیا مانیتایز میشه و احتمال استرایک داره؟ بله، ویدئویی که متعلق به خودتون نیست و تبدیل به انیمیشن کنید، صاحب اثر اگر متوجه بشه میتونه استرایک بزنه. سوال بعد، اگر 1 سال از شروع فعالیت در یوتیوب بگذره چه اتفاقی برای واچ تایم میفته؟ یوتیوب آمار 365 روز گذشته رو در نظر میگیره برای مانیتایز. یعنی اگر 1 سال گذشته، یوتیوب واچ تایم 1 روز رو کسر میکنه. واچ تایم 365 روز گذشته رو در نظر میگیره. سوال بعد، ادسنس من حدود 9 روز در مرحله انجام هست. استپ 2 چقدر طول میکشه؟ چیزی که نوشته شده در استپ 2 2 تا 3 هفته است و البته نهایت 10 روزه احتمالاً جواب میاد، ولی ممکنه تا 2 هفته هم طول بکشه. 2-3 روزه جواب میاد. سوال بعد، آیا یوتیوب در مرحله مانیتایز ویدیوهای آنلیستد، پرایوت و درفت رو بررسی میکنه؟ بله، یوتیوب تمام ویدیوهای کانالتون رو اگر آنلیستد باشه، پرایوت باشه، درفت باشه یا کات زده شده باشه بررسی میکنه. پس اگر ایرادی داره ویدیوهاتون، باید حتما اون ویدیوها پاک بشن و تمام ویدیوها با قوانین یوتیوب سازگار باشن. اگر حتی یک ویدیو یا یک شورت ویدیو با قوانین سازگار نباشه، مانیتایز کانالتون رد میشه. کانال من تازه مانیتایز شده. چرا قسمت درآمد 0 هست؟ آنالیتیکس کانال معمولاً هر 3 روز یک بار آپدیت میشه و کانال هایی که تازه مانیتایز میشن RPMشون 2-3 هفته اول پایین تره. یعنی رشد RPM رو بعد از 2 هفته خودشون مشاهده میکنن. پس اگر ابتدای مانیتایز RPM کانالتون پایین تره، نگران نباشید. چرا کانال من در تاریخ ریاپلای گزینه ریاپلای فعال نشده؟ معمولاً با 7-8 ساعت تأخیر گزینه ریاپلای فعال میشه و اینو باید در نظر داشته باشید که حتی در مرحله ریاپلای شما باید شرایط مانیتایز رو داشته باشید. مثلا اگر واچ تایم شما کم شده و 3000 ساعت هست، باید 3 تا ویدیو در 90 روز گذشته هم آپلود کرده باشید که این گزینه فعال بشه. سوال بعد، آیا هندل کانال رو میتونیم به زبانهای دیگه بزنیم؟ بله، از حدود 15 سپتامبر هندل کانال به همه زبانها فعال شده و شما هرچه سریعتر برای کانالتون اگر فارسی هست هندل فارسی انتخاب کنید، چون قبلا فقط هندل به زبان انگلیسی موجود بود ولی الان به تمامی زبانها موجوده. هندل اسمیه که ما به مخاطب میگیم تو یوتیوب سرچ کنه کانالمون رو پیدا کنه. پس هندلتون بهتر دقیقاً شبیه اسم کانالتون باشه که مخاطب گیج نشه.
و اگر هندل با اسم کانال یکی باشه مخاطب تو ذهنش بیشتر میمونه. یعنی دقیقاً شبیه آیدی تلگرام تو یوتیوب هندل سرچ میکنید. چطور امنیت کانال رو بالا ببریم که کانال به سرقت نره؟ این مورد سرقت کانال رو من چندین مورد دیدم و پیگیری انجام دادم. اگر مشکلی در این زمینه داشتید میتونید به من پیام بدید که پیگیری کنم، ولی اکثر پیگیری ها نتیجه‌ای نداده، چون شما خودتون غافل بودید از این که امنیت کانالتون رو بالا ببرید. کافیه 2 تا کار انجام بدید. این که ایمیلتون حتما تو استپ وریفیکیشنش روشن باشه. میتونید برید توی قسمت Manage your Google account و تو استپ وریفیکیشن ایمیلتون رو آن کنید. اینو باید حتما انجام بدید. حتی یوتیوب هم بالای استودیو این پیغام براتون می نویسه که تو استپ وریفیکیشن رو روشن کنید که امنیت بالا بره. اینجوری دیگه کسی نمیتونه به ایمیلتون وارد بشه که بخواد به کانالتون دسترسی پیدا کنه، مگر اینکه گوشی شما رو بدزدن. که برای بعضی از کانال‌ها پیش اومده که گوشیشون دزدیده شده. شما باید به یک ایمیل دیگه هم دسترسی اونر بدید که بتونید اگر گوشیتون سرقت رفت اون اونر رو به پرایمری اونر تبدیل کنید، سریع دسترسی ها رو تغییر بدید و کانالتون هم برند باشه در این جور مواقع که بتونید دسترسی ها رو اونر کنید. چون کانال برند فقط میتونه دسترسی اونر بده. به هیچ وجه به هیچ ایمیلی دسترسی اونر به کانالتون ندید، چون دیده شده بعضیا دسترسی اونر دادن، بعد از 1 هفته اونر به پرایمری اونر تبدیل میشه و دسترسی های شما رو حذف میکنن. حتما ریکاوری ایمیل برای ایمیلتون بذارید و با چندین دستگاهی که دارید وارد تمام ایمیل هاتون بشید و برای تمام ایمیل هاتون ریکاوری ایمیل بذارید. برای رسیدن به شرایط مانیتایز شورت ویدیو آیا باید حتما در 90 روز گذشته به 10 میلیون ویو رسید؟ بله، باید حتما در 90 روز گذشته به 10 میلیون ویو برسید و اگر 90 روز بگذره، یعنی بعد از 3 ماه، هر روزی که میگذره ویو آخرین روزتون کم میشه. برای زیرنویس ویدیو چه فونتی و چه رنگی خوبه؟ شما میتونید از این فونت ها استفاده کنید و رنگ های سفید با حاشیه مشکی یا زرد با حاشیه مشکی و سایز 18 تا 24 برای ویدیوهای افقی و برای ویدیوهای عمودی سایز فونت 40 تا 45. آیا میشه به این جدول زمانی یوتیوب توی انالیتیکس اعتماد کرد؟ خیلی قابل اطمینان نیست، ولی خب میتونید تست کنید که آیا توی این ساعت‌هایی که نمودار پررنگ هست بازدید خوبی میگیره یا نه. معمولا یک خونه رو قبل از خونه پررنگ انتخاب کنید و اینکه بیشتر یک چیز تجربی هست، یعنی هر تایمی که بیشتر بازدید خورد همون ساعت منتشر کنید. ببینید رقیب هاتون چه ساعتی منتشر میکنن، مخاطباتون کی آنلاین هستن. همچنین میتونید نمودار 48 ساعت گذشته ویدیو رو بررسی کنید و ببینید که چه ساعتی ویو بیشتری داشتید. مثلا این نمودار ساعت 7:30 تا 8:30 شب اوج ویو بوده، یعنی مخاطب این زمان آنلاین بوده و ویدیو رو تماشا میکرده. آیا با هوش مصنوعی میشه موزیک ساخت؟ بله، چندین وبسایت رو اینجا برای شما قرار دادم. وبسایت سانو، ساوندفول، بومی، اینا رو میتونید استفاده کنید و موزیک رایگان بسازید و فری از کپی رایت. سوال بعد، اگر شورت ویدئویی رو پاک کنم آیا بازدیدهاشم پاک میشه؟ بله، بازدیدهای اون شورت ویدئو برای مانیتایز دیگه در نظر گرفته نمیشه. سوال بعد، آیا میشه کاری کرد که مثلا کانال من از هند ویو نخوره، یعنی بازدید نداشته باشه؟ فقط یک راه هست.
اینکه اگر شما کانالتون به MCN متصل هست از کانتنت منیجر بخواید که ویدیو رو در بعضی مناطق بلاک کنه. موسیقی رایگان در ویدیو استفاده کردم ولی کپی رایت خورده. باید چه کار کنم؟ اگر مطمئنید موزیک رایگانه، لایسنسش رو وارد کنید تا کپی رایت برطرف بشه. و یا میتونید از گزینه‌های Erase Song، Replace Song استفاده کنید و کپی رایت کلیم رو برطرف کنید. سوال بعد، شورت ویدئو کپی رایت گرفته به خاطر موزیک و تنها گزینه‌ای که فعال داره دیسپیوت هست و گزینه Trim Out Erase Song فعال نیست. آیا شورت ویدئو رو پاک کنم؟ من پیشنهاد نمی کنم که شورت ویدئو رو پاک کنید، چون به رشد کانالتون ممکنه آسیب بزنه طبق تجربه یوتیوبرها و اینکه شما میتونید کاری به این شورت ویدئو نداشته باشید. درآمدش به صاحب موسیقی تعلق میگیره و توصیه نمی کنم گزینه دیسپیوت رو بزنید و دفاع کنید، چون ممکنه صاحب موسیقی اونو به استرایک تبدیل کنه. اگر میخواید دوباره شورت ویدئو رو آپلود کنید با یک موسیقی جدید، باید این شورت ویدئو رو پاک کنید، چون ویدئوی تکراری توی کانال خطرناکه. خطر دیمانیتایزی کانال هست. وقتی که با لپتاپ تامنیل آپلود میکنم عکسای بالای 2 مگابایت رو اجازه نمیده، ولی همون عکس رو داخل اپلیکیشن یوتیوب استودیو اجازه میده. آیا این روی کیفیت تامنیل تأثیر میذاره؟ بله، ممکنه که کیفیت عکستون رو کاهش بده که عکس آپلود بشه توی یوتیوب. برای اینکه مطمئن بشید کیفیت عکس تامنیلتون کاهش پیدا نمیکنه، باید حتما تنظیمات تامنیل درست انجام بدید. همون سایزی که گفته شده و همون حجمی که گفته شده تنظیم کنید تامنیل رو. اگر حجمش بیشتر شد میتونید از ابزارهای ادیت رایگان برای پایین آوردن حجم استفاده کنید بدون اینکه کیفیت کاهش پیدا کنه و همچنین با فرمت صحیح عکس رو ذخیره کنید. سوال بعد، چه اپلیکیشن هایی رو برای کاهش حجم عکس تامنیل پیشنهاد میدید؟ اپلیکیشن های رایگانی هست مثل ایمیج سایز، پیکسلر، ریسایز می، پیکس آرت، فوتو اند پیکچر ریسایزر که میتونید برای کاهش حجم عکس بدون کاهش کیفیت استفاده کنید. سوال بعد، پروموت کردن ویدیو به چه معناست؟ پروموت کردن یعنی قرار دادن تبلیغات کانال شما بر روی ویدیوهای یوتیوب که از طریق گوگل ادز انجام میشه و باید حساب گوگل ادز داشته باشید و هزینه بپردازید. اگر کسی تبلیغات گوگل ادز رو خواست و پروموت کردن ویدیو، میتونه در گروه تلگرام به من پیام ارسال کنه. شما باید یک ویدیو تبلیغاتی زیر 1 دقیقه بسازید و اون رو به عنوان تبلیغات گوگل ادز روی ویدیوهای یوتیوب استفاده میکنن. یعنی همون تبلیغاتی که شما توی یوتیوب روی ویدیو میبینید که با توجه به موضوع کانالتون بر اساس موضوع کشور میتونن دسته‌بندی رو انجام بدن برای تبلیغات. سوال بعد، اسم کانالم رو توی یوتیوب سرچ میکنم ولی کانالم رو پیدا نمیکنم. بعد از سرچ کردن اسم کانالتون توی یوتیوب حتما فیلتر چنلز رو بزنید که کانالتون رو بتونید پیدا کنید. اگر هم هندل کانالتون رو سرچ کنید خیلی راحت کانالتون رو میتونید پیدا کنید. کانال من انگلیسی هست و حدود 20 ویدیو به زبان انگلیسی تا الان بارگذاری کردم. آیا میشه از این به بعد زبان کانالم و ویدیوهام فارسی باشه؟ من پیشنهاد نمی کنم، چون محتواتون به مخاطب انگلیسی زبان پیشنهاد میداده یوتیوب و بهتره یک کانال فارسی جدا بسازید. سوال بعد، آیا تغییر موضوع کانال کار درستیه؟ در اکثر موارد یوتیوبرهایی که موضوع کانالشون رو عوض کردن
دیگه کانال رشد نکرده. دلیلش هم الگوریتم یوتیوب هست که ویدیو رو به مخاطب‌های پیشنهاد میداده که قبلا پیشنهاد میده به اون موضوع علاقه‌مند بودن و اینکه شما میایید موضوع رو عوض میکنید وقتی که ویدیوتون رو به مخاطبای قبلیتون پیشنهاد بده و اونها هیچ ریاکتی انجام ندن، ویدیو رو نگاه نکنن، لایک نکنن، ساب نکنن و این باعث میشه که دیگه ویدیوتون رو پیشنهاد نده. به خاطر همین اکثر کانالایی که موضوع رو عوض میکنن میبینن که موضوع جدید خیلی کم ویو میخوره. البته موارد نادری هم داشتیم که گفتن ما موضوع رو عوض کردیم و موضوع جدید ویو خورده. بستگی داره که چه موضوعی شما انتخاب کنید، ولی در کل عوض کردن موضوع کانال رو پیشنهاد نمی کنم. بهتر یک کانال جدید بزنید. سوال بعد، محتوای تکراری در کانال آپلود کردم ولی پرایوت هست. آیا ایرادی نداره پرایوت باقی بمونه؟ بهتره محتوای تکراری تو کانالتون نباشه، حتی پرایوت. چون اگر به مرحله مانیتایز برسه ممکنه شما فراموش کنید اون ویدیو پرایوتی که تکراری هست رو پاک کنید و مانیتایز کانالتون رد میشه. اگر هم کانال مانیتایز باشه این محتوای تکراری رو هوش مصنوعی تشخیص میده و ممکنه کانال رو دیمانیتایز کنه. سوال بعد، آیا ساختن انیمیشن از شخصیت‌های کارتونی معروف کپی رایت داره؟ بله، اگر شما از شخصیت‌های کارتونی معروف استفاده کنید صاحب اثر میتونه برای ویدیو شما استرایک بزنه. کلاً انیمیشن رو دو مدل میتونید بسازید، یا از تصاویر رایگان استفاده کنید و اونا رو متحرک کنید، یا کل انیمیشن رو خودتون طراحی کنید. سوال بعد، آیا واقعاً آپلود روزانه ویدیو باعث میشه ایمپرشن کانال بیشتر بشه و کانالی که هر روز آپلود داره بیشتر ساجست میشه ویدیوهاش؟ آیا این حقیقت داره؟ آپلود کردن روزانه میتونه به رشد کانال و افزایش ایمپرشن کمک کنه و فعال بودن کانالتون باعث میشه که ویدیوهاتون به مخاطبها پیشنهاد بشه. ولی اینو در نظر داشته باشید که کیفیت مهمتر از کمیته. کانال هایی هستن که ماهی یک بار آپلود انجام میدن ولی انقدر با کیفیت هست که ویو زیادی داره. پس کیفیت محتوای شما مهمتر از تعداد ویدئوی شماست و این رو در نظر بگیرید. مخاطبی که هر روز نوتیفیکیشن ویدیو شما رو ببینه یا هر روز ویدیوهای شما رو تو یوتیوب ببینه ممکنه خسته بشه و دیگه ویدیوهای شما رو نگاه نکنه. پس این موضوع 100% درست نیست. سوال بعد، آیا هنگام تگ گذاری مهمه چه تگ هایی رو اول بنویسیم؟ آیا اشکالی نداره تگ های مهم رو آخر تگ ویدیو بنویسیم؟ ترتیب تگ های ویدیو میتونه در پروموشن ویدیو تاثیر داشته باشه. پس ابتدا تگ های مهم و مرتبط و پرسرچ رو قرار بدید. البته کلیه تگ هاتون باید مرتبط باشه که ویدیوتون رو اسپم تشخیص نده. میخوایم برای این کانال سفارش تیک وریفای بدیم یا تیک خاکستری. وارد این صفحه میشیم، وریفیکیشن بج، میتونید توی هلپ سرچ کنید و اپلای ناو رو میزنید. اینجا باید آیدی کانال و اسم کانال رو وارد کنید و سابمیت رو بزنید. Your email has been sent. درخواست رو ارسال کردیم و معمولا 1 روز طول میکشه تا تیک وریفای رو کنار اسم کانال ببینیم. وریفای چنل چی هست؟ Official channels of a creator, artist, company or public figure. یعنی کانال رسمی یک یوتیوبر، هنرمند یا یک شخصیت معروف هست که برای اینکه متمایز بشه نسبت به اسمهای مشابه، کانالهای مشابه، تیک وریفای رو درخواست میده.
این تیک وریفای خاکستری مثل تیک آبی اینستاگرام هست و نوشته شده که در دستگاه‌های موبایل نمایش داده نمیشه. کانال هایی که تیک وریفای دارن هیچ خصوصیت اضافه تری ندارن، یعنی هیچ پاداشی دریافت نمی کنن. اسم کانالتون رو نباید تغییر بدید بعد از درخواست، چون اگر تیک وریفای دریافت کنه و بعد شما بیاید اسم کانال تغییر بدید، دوباره باید درخواست تیک وریفای بدید. عوض کردن هندل کانال باعث نمیشه که تیک وریفای رو از دست بدید. اگر نقض قوانین یوتیوب در کانال انجام بدید، این تیک وریفای رو ممکنه یوتیوب از شما پس بگیره. شرایط دریافت تیک وریفای چی هست؟ کانال شما باید به 100,000 سابسکرایبر رسیده باشه. کانال شما باید موثق باشه، یعنی اگر یک خواننده هستید، یوتیوب باید مطمئن بشه متعلق به خودتونه. باید متعلق به یک شخص حقیقی باشه و ممکنه یوتیوب از شما مدارک بیشتری رو بخواد. کانال شما باید بنر، چنل آرت، عکس پروفایل، توضیحات کانالتون کامل باشه. همچنین ویدیوهای پابلیک داشته باشید و فعال باشید در یوتیوب. یعنی اخیراً فعالیت داشته باشید توی کانالتون. یوتیوب ممکنه کانال های زیر 100,000 ساب رو هم وریفای کنه اگر که خارج از یوتیوب شخص خیلی معروفی باشن. سعی کنید یک اسم یونیک برای کانالتون انتخاب کنید، یعنی اسم کانالتون شبیه کانال‌های دیگه نباشه. عکس پروفایلتون کیفیت بالایی داشته باشه که نشون بده شما پروفشنال هستید، حرفه‌ای هستید. نباید از شخص دیگه تقلید کنید. یک هوم پیج حرفه‌ای داشته باشید. لینک های شبکه‌های اجتماعی رو در قسمت توضیحات کانالتون کاستومایزیشن قرار بدید. همونطور که گفتیم چند ماه دیگه شورت ویدیو 3 دقیقه‌ای اجرا میشه. شورت ویدیو 3 دقیقه‌ای چه سایزی باید داشته باشه؟ سایز عمودی 1920 در 1080 و همچنین سایز مربع 1080 در 1080. آیا شورت ویدیو 3 دقیقه‌ای الگوریتم شورت ویدیو رو به طور کلی تغییر میده؟ موضوعی هست که در ویدیوهای آینده در موردش صحبت میکنیم. ممکنه یک شورت ویدیوی 3 دقیقه‌ای درآمد کمتری از یک لانگ ویدیوی 3 دقیقه‌ای داشته باشه. یوتیوب گفته برای پروموت شورت ویدیوهای 3 دقیقه‌ای برنامه خاصی رو در نظر خواهیم گرفت. منتظر تحول در الگوریتم شورت ویدیو باشید. با لایک و سابسکرایب حمایت کنید.